حضرت فرمودن لا تصله، یه نماز جماعت نخون، الا خلف من تثق بدینه و امانته. باید هم مؤمن باشه بدون مؤمنه، هم عادل باشه. اگه نمیدونی نه نماز جماعت نخون، باید بشناسی. فقط بدون عادله گاهی انسان تو کتاب عروة الافخام داره، گاهی انسان خودش نمیشناسه امام جماعتون، اما یه عده آدمای خوب که پشت سر هر کسی نماز نمیخونن دید پشت سر این نماز میخونن، از اینجا کشف کرد که این معلومش عادله، عیبی نداره. اما باید احراز کنه، باید کشف کنه، باید اطمینان داشته باشه که این عادله، اگر نه فایده نداره.